شروع فیلم توی شهر لاس وگاسه، شهر گناه. توی یه کلاب یه مرد تنها نشسته مشغول که یه خانومه میاد. اسم مرد و کاراکتر اصلی داستان ما نیکه. دختره میره سر یه میز بشینه انگاری منتظر یه نفر باشه. آهان همینجاست. یه داداشی به اسم آزگاد با دختره صحبت میکنه. نیک هم فاز مزاحم‌طور میره سر میزشون. یه خورده زیاد خورده و کلش هم بد داغه. نیک به دختره میگه آهنگش قشنگه، باشو برقصیم با هم. آزگاد سعی میکنه جلوشو بگیره که نیک دست میندازه و زلفون پریشون بدبختو از جا میکنه. دختره چون نمیخواد داستان کشدار بشه دست آزگادو میگیره و از کلاب میزنه بیرون، چون میدونه اگه دعوا بشه بد میشه. ولی نیک ولکن نیست، میفته دنبالشون و میره بیرون. دختره دست آزگادو میگیره تا یه جوری فرار کنن. نیک با آزگاد میگه خوشگل پسر، این موها دست ما جا مونده، نمیخوای بیای بگیریش؟ وقتی آزگاد میخواد زلفاشو پس بگیره، نیک واسه تحقیر کردنش میندازتش زمین. آزگاد هم عصبی اون روشو نشون میده. نیکیو بعد چپ و راست میکنه و بعد گوشمالی میده. فیلم فارسی طور آزگاد میشه قهرمان داستان و نیکی جاهل کتک خور. سکانس بعدی یه دختر جوون و بیهوش از ماشین پرت میکنن پایین دم یه بیمارستان. یکی از دکترها که واسه سیگار کشیدن اومده بیرون میبینتش. سریع منتقلش میکنن اورژان. سر و صورت دختر بد ترکیده، انگاری که یه نفر یا چند نفر به قصد کشت کتکش زده باشن. پرستار میگه میتونی توضیح بدی چی شده؟ میتونی حرف بزنی؟ کی این کارو باهات کرده؟ تنها چیزی که دختر میگه و مدام تکرارش میکنه یه اسمه، نیک. برگردیم سراغ نیک. نیک توی اتاق یه هتل زندگی میکنه، انگاری اوضاع خیلی اوکی نیست. یه شغل رسمی هم داره، کارش حفاظته. پول میگیره و بادیگارد میشه. امروز یه مشتری واسه دفتر کار نیک اومده. یه پسر جوون از این نردای درسخونه تو سریخور به اسم سایرس به نیک میگه شما رو راستش یکی از دوستان معرفی کرده. یه چند روزی اومدم لاس وگاس واسه تفریح، اما میدونم این شهر واسه یکی مثل من خیلی میتونه خطرناک باشه، علل خصوص این که تنهام هستم. این شد که اومدم سراغ شما جناب نیک. یکم میگه کار خوبی کردی بچه جون، تو با این سیس محصلیت یه لقمه میشی تو این شهر. کارتو قبول میکنم ولی یه شرط داره. سعی کن خیلی با هم حرف نزنی. منم در ازاش میشم تو لیدر تو کل لاس وگاس رو بهت نشون میدم، هر جا که خودت دوست داشته باشی. بریم سراغ آزگاد. همونطور که خیلی تابلو میشد حدس زد، آزگاد رفیق نیکیه. واسه اینکه دل دختره رو ببره، نیکی میشه اون رفیقی که مرام گذاشته و کتک خورده. البته که هدف آزگادم تیغ زدن دختره بوده. یه $1000 هم سهم نیکیه. 1000 تا رو میده به نیک، اما میگه این 500 تاش واسه من کافیه رفیق، نصف دیگه‌اش با شمال خودت. نیک از پول زیاد ترس داره. حالا چراشو بعدن میفهمیم. نیکی برمیگرده غذاخوری همون هتلی که توی زندگی میکنه. به گارسون میگه واقعا از لاس وگاس خسته شدم، غیر قابل تحمله. میدونی چی میخوام؟ یه $500,000 پول که باش برم مدیترانه و لذتشو ببرم. این رویای همیشگیمه، ولی فعلا یه 495,000 تا دیگه کم دارم. گارسون میگه درست میشه. راستی یه نامه هم داری. یه نفر به اسم هالی گفت که میخواد ببینتت. نیکی میره در خونه هالی. حالا هالی کیه؟ یکی از دوستای نیک که دوستش هم داره. سر و صورت هالی ترکیده. هالی همون دختریه که دیشب انداخته بودنش جلوی بیمارستان. شب قبل وقتی هالی برای یه پارتی رفته بوده هتل گلدن ناگت، یه یارویی که انگار رئیس مافیا باشه با 2 تا از محافظاش هالیو به زور بردن توی سویت خودشون. اونجا آزارش دادن و بعدش هم یه دل سیر کتکش زدن. آخر سرم جلوی بیمارستان ولش کردن. الانم از نیک میخواد تا طرفو براش پیدا کنه، چون میدونه نیک همه جای این شهر آدم داره. ولی نیکی میگه شرمنده، من نمیتونم کاری بکنم برات. دوست داری شکایت کنی، دوست داری انتقام بگیری، یا هر چیزی که هست زنگ بزن یه وکیل واقعی. در ضمن بهت گفته بودم مهمونی‌های شبانه این هتل‌ها جای امنی نیست واسات. اما انگار خودت دنبال دردسر میگردی. دیگه من چیکار میتونم بکنم برات؟ همین که گفتم با پلیس یا یه وکیل حرف بزن. من کاری نمیتونم بکنم. با اینکه نیک گفت نمیخواد به هالی کمک بکنه و کسی توی هتل نداره، اما پیگیر کارش میشه. توی هتل هم اتفاقا آدم داره. یه مستخدم توی هتل کار میکنه که آدم نیکیه. بهش میگه بعد از ظهر ریز اطلاعاتو واسات میارم. مستخدم به نیک میگه تحتوی یارو رو واسات درآوردم. اسمش دنی دیمارکوه. پسر یکی از بزرگترین مافیای جنوب ایتالیاست. یه چند روزی اومده لاس وگاس واسه خوشگذرونی. یه 2 تا محافظم آورده. البته جهت اطلاعات بگم هیکل هر جفتشون 2 برابر توئه. پس بهتر باشون درگیر نشی نیک، بعد واسه دردسر میشه. نیک زنگ میزنه به هالی و اطلاعاتو بهش میده، اما بازم اینجوریه که خودت قانونی دنبالشو بگیر. من نمیتونم کمکی بهت بکنم. بریم سراغ مشتری نیک، سایرس. امشب سایرس میخواد بره شهر رو بگرده. کازینوهای مختلف، قمارخونه‌های مختلف. واسه این
کارم یه تول لیدر و همینطور محافظ نیاز داشت که کی بهتر از نیک. تو کل مسیر ذهن نیک درگیره هالی و اتفاقی که براش افتاده. سایرس مشغول بازی کردن و خوشگذرونی میشه. نیک بهش میگه گوش کن، من باس برم، تو اینجا جات امنه، همه منو میشناسن، کسی باهات کاری نداره، فعلا یه کار مهمتر دارم. نیک میره در خونه هالی. درسته که اسم طرفو درآورده و گفته بهش، ولی میترسه که هالی کاری کنه که جونش توی خطر بیفته. نیک میگه اومدم تا مطمئن بشم یه وقت کار احمقانه‌ای نمی‌کنی. هالی میگه من فقط میخوام انتقاممو بگیرم، میخوام یه حال اساسی ازش بگیرم. شاید اسم و رسم طرف تو رو بترسونه، ولی من کارمو میکنم. حالا اینو بهم بگو، کمکم میکنی یا نه؟ نیکی که شماره اتاق دنی دیمارکو رو داره با یه کلاه بابا نوئلی میره اونجا و میگه منو بیبی فرستاده. اسم بیبی باعث میشه که نیک بی دردسر بره تو. نیک میگه اومدم اینجا در مورد یه موضوعی حرف بزنیم. دختری که دیشب اینجا بوده. دنی میگه آها، ارتباطش به تو چیه؟ من نمیفهمم. نیک میگه من یه جورایی میشه گفت وکیلشم، اینم کارتام، یه شخصیت حقوقی الان جلوت وایساده. دنی اما این چیزا تو کتش نمیره. به عنوان یه مافیا هر کاری که دوست داشته باشه رو میکنه. حالا اینکه نیکی یا هالی خوششون بیاد یا نه اهمیتی نداره. سعی میکنه با اسلحه نیکو تهدید کنه. نیک میگه اگه من جات بودم میتونین اشتباهی نمیکردم. دوتا محافظ دنی با نیک درگیر میشن. نیک یه عادتی داره، اونم اینه که از اسلحه استفاده نمیکنه. با همون کارت توی جیبش حساب دوتا محافظو میرسه. دنی به نیک شلیک میکنه و تیر خطا میره. نیک هم با همون کارت جیبش افقیش میکنه. حالا که دست و پای ستاره بسته، وقتشه که هالی بیاد و هر جور که دوست داره انتقامشو بگیره. مدل انتقامی که هالی میخواد بگیره یه قیچی باغبونی لازم داره. دنی میگه ببین با هم حلش میکنیم، باشه 50000 تا توی کشوه، اون مال شما. رواله هالی 50 تا رو برمی‌داره، اما دوست داره یه درس عبرتی هم به دنی دیمارکو بده، یه درس عبرت تاریخی از جنس آقا محمد خانی. ولی پروژه رو نصف ول میکنه، یه جورایی به جوونی دنی انگار رحم کرده باشه. هالی انتقامشو گرفته و الان 50000 دلار هم کاسب شده. نصف پولو به نیکی میده. خیلی وقت نداره برای اینکه از شهر بزنه بیرون. هر جفتشون باید فرار کنن، چون این کاری نیست که بدون تاوان بمونه. نیک 25000 تاشو میگیره و هالی هم از لاس وگاس فرار میکنه. یکی از تفریحایی که نیک خیلی دوستشون داره قمار بلک جکه. دلیل اینکه توی لاس وگاس هم مونده همین علاقش به قمار کردنه. نیک شروع میکنه به بازی کردن و بردن. انگاری زیادی رو دور شانسه. وقتی مسئول بازی عوض میشه بهش میگه میخوای ادامه بدی؟ نیک میگه نه، تو واسم بد شانسی میاری. امشب خوب بود، دمت گرم. میره میشینه کنار رفیق جونش سایرس، ولی فکر اینکه چه بردای گنده‌ای میتونه نصیبش بشه ولش نمیکنه. واسه همین برمیگرده سر میز بازی و قمار کردن‌های گنده‌تر و بردای گنده‌تر. یه جوری نیک رو دور شانسه که کل کازینو پشماشون ریخته. نیک با 25000 تا سر شب اومد توی کازینو و الان 500000 دلار داره. سایرس میگه ترکوندی پسر، حالا میخوای چیکارش کنی؟ نیک میگه همون چیزی که همیشه میخواستم، یه 5 سال خودمو بازنشست میکنم، میرم مدیترانه و یه زندگی آروم. اما وقتی میخواد بره صندوق تا ژتوناشو تبدیل به پول کنه یه حسی میاد سراغش، حس این که 500000 تا کمه پسر. نیک قمار بزرگ میکنه، کل پولشو شرط منده، کل 500000 تا رو به اضافه 25000 تا کش نقدی که دنبالشه. اما کارت به جای اینکه 4 بیاد 6 میاد. قرار نیست همیشه اتفاقای خوب واسط بیفته. نیکی سر شب با 25000 تا اومد به 500000 تا رسید، اما الان بدون حتی $1 باید برگرده خونه. نیکی عصبی شروع میکنه مست کردن. باخت اونم به این بزرگی چیزی نیست که بشه راحت باش کنار اومد. دلیل اینکه نیک از پول زیاد میترسه، دلیل اینکه با وجود نفرتش از لاس وگاس اینجا مونده، همین اعتیادش به قمار کردنه. صبح وقتی به هوش میاد توی اتاق سایرس میگه یادته بهت گفتم تو رو یکی از دوستام معرفی کرده؟ دروغ گفتم. من یه نرد کامپیوترم، یه کد نوشتم و توی 20 سالگی فروختمش. نزدیک به 70 میلیون کاسب شدم، اما پولم نتونست نجاتم بده. من همیشه اون در به در تو سری خورم. دنبالت کردم، پیدات کردم تا یادم بدی چطور دیگه ترسو نباشم. مثل خودت میتونی بهم کمک کنی؟ اما نیک زیر بار این قضیه نمیره. وقتی نیک برمیگرده توی لابی هتل دوباره سر و کله آدمای دنی پیدا میشه، اما انگاری دنی اگه میخواد دهن نیکو سرویس کنه باز دنبال یه راه دیگه باشه. واسه همین میره سراغ بیبی، بزرگترین خلافکار لاس وگاس، کسی که نیکی هم یه جورایی واسه اون کار میکنه. دنی به بیبی گفته که نیک رفته توی اتاقش واسه 50000 دلار 2 تا از آدماشو کشته. اگه این حرف دنی ثابت بشه بیبی چاره‌ای نداره جز خلاص کردن نیک تا بتونه موازنه قدرت رو حفظ کنه. دنی توضیح میده، میگه این دلقک اومد تو اتاق من، 2 تا از محافظای منو با اسلحه کشت و پولامو دزدید. تو اینجوری از مهمونات پذیرایی میکنی؟ نیک میگه من خیلی حرف نمیزنم واسه دفاع از خودم. 1 من با اسلحه آدم نمیکشم، اینو همه میدونن، علل خصوص بیبی. 2 میتونم ثابت کنم کسی که اونا رو کشته خود تو بودی، واسه اینکه یه چیزایی دیدن که نباید. البته منم اون چیزا رو دیدم، یه زخمی یه جایی از بدن دنیه. دلیل مرگ اون 2 نفرم همینه، کسی که اون 2 تا رو کشته هم خود دنیه. اگه حرفم اشتباهه لباس تو در بیار تا بیبی هم مطمئن بشه. ولی دنی قطعا این کارو نمیکنه. پس
بیبی هم نمیتونه آسیبی به نیک برسونه. دنی قبل از اینکه یه نوبت دیگه بخواد آبروش بره پا میشه و فرار میکنه. بیبی به نیک میگه تو هم میتونی بری ولی خودت میدونی که میاد سراغت. من اگه جات بودم از شهر میزدم بیرون. وقتی نیک میره تا توی همون غذاخوری همیشگی ناهار بخوره، سایرس اونجا میبینه. سایرس میگه یه عذرخواهی بهت بدهکارم نیک، من تو رو اشتباه شناختم. تو هم فرقی با من نداری، یه ترسویی مثل خودم. میترسی از لاس وگاس، میترسی از قمار فاصله بگیری. احتمالاً میخوای ثابتش کنی مگه نه؟ من بهت فرصتشو میدم. زیر میزت یه بلیت برای مدیترانه با $500,000 پوله، همون چیزی که میخواستی. جرأت اینو داری که اینجا رو ول کنی و بری؟ همین موقع سر و کله آدمای دنی دوباره پیدا میشه. سایرس یه کلی بازی در میاره تا نیک فرصت پیدا کنه واسه فرار کردن. وقتی دنی دیمارکو و آدماش میرن بیرون تا نیکو پیدا کنن، نیک میشه فرشته مرگ و بالای سرشون احضار میشه. حساب تک تکشون رو میرسه و پسر مافیای ایتالیا دنی دیمارکو رو هم میکشه. قبل از جیم زدن نیک، سایرس میره و بهش میگه صبر کن، اینا رو جا گذاشتی، تو لیاقت شروع دیگر داری، برو تو کارش. نیکی با $500,000 پول و دل کندن از لاس وگاس به خودش فرصت شروع یه زندگی دوباره رو میده. و این بود خلاصه فیلم وایلد کارت تولید سال 2015. در کل اگه بخوام به این فیلم نمره‌ای بدم، نمره من 5.5، شایدم 6. نه همون 5.5. خیلی دوست دارم نمره شما و همینطور نظرتون در مورد این فیلمو توی کامنت ها برام بنویسید. حالا که تا اینجا اومدیم بریم سراغ یکی دیگه از فیلم‌های جیسون استام که ارزش دیدنش خیلی بالاتر از این فیلمه. یه شرکت خصوصی که کارش جابجایی و حمله پوله یه نیروی جدید استخدام میکنه. یه آدم معمولی، اما از وقتی که این کارگر معمولی به شرکت اضافه میشه، هیچ خلافکاری دیگه جرأت حمله کردن به ماشینای حمله پولو نداره. انگاری طرفو خیلی خوب میشناسن و ازش ترسم دارن. اما چه ارتباطی بین یه کارگر معمولی با تیمای خلافکاریه و چرا انقدر ازش میترسن؟ این خلاصه فیلمیه که همین الان روی صفحه بهت ساجست شده و پیشنهاد میکنم حتما ببینیش. اگه ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن و کانال خودت رو هم سابسکرایب کن. از اینکه وقت گذاشتی این ویدیو رو تماشا کردی ازت صمیمانه متشکرم و در پایان بوس بهت. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.